خب بسم الله الرحمن الرحیم. سلام عرض می‌کنم خدمت شما. من سیناشو.ir هستم، مدرس اندروید با قسمت 11 از آموزش مقدماتی اندروید در خدمت شما هستم. خب امروز در این قسمت می‌خوایم متغیرها رو بررسی کنیم و با اونا بیشتر آشنا بشیم. نکته‌ای که در مورد متغیر وجود داره اینه که تعریف کردن متغیرها و تبدیل متغیرها به هم هستش. خب من با استفاده از یک پروژه ماشین حساب ساده میخوام متغیرها رو به شما معرفی کنم و این پروژه‌ای که من ایجاد کردم یک لایه XML داره و یک لایه جاوا داره و دیگه هیچ تغییر دیگه تو قسمت‌های دیگه‌اش انجام نشده. یک لینیر لایه تعریف کردیم با اورینتیشن ورتیکال که یک ادیت تکست اولش قرار داره و اینکه این فیل پرنت با مچ پرنت هیچ فرقی نمیکنه. بعدش 4 تا لینیر لایوت هستش که خیلی شبیه به هم هسته. در هر لینیر لایوت که به صورت هوریزونتال تعریف شده 4 تا باتن قرار گرفته شده و به این صورت هر باتن تکست مربوط به خاص خودش رو داره و این نکته رو بگیم که نوشته رو ما با استرینگ معرفی میکنیم و اعداد شامل اعداد صحیح رو با اینتیجر و اعداد اعشاری هم با فلوت و دابل معرفی میشن. پس این تکستی که ما اینجا تعریف کردیم از نوع استرینگ هستش. خب در لایه جاوامون ابتدا اومدیم اینجا باتن ها رو تعریف کردیم، متغیرهای باتن رو تعریف کردیم واسه اینکه هر دکمه در صفحه XML مون رو به هر متغیر وصلش کنیم و بتونیم با اونا کار کنیم و اون عملیات و وظایف مربوط به خودشون رو با استفاده از کلیک لیسنر به اونا تخصیص بدیم. اینجا ادیت تکست همون رو تعریف کردیم، 2 تا اینتیجر تعریف کردیم، اپرند یا OP1 و یا OP2 که هم اپرند تو استرینگ اپریشن رو تعریف کردیم اینجا که نتیجه و اون عملیاتمون رو بهمون میگه. خب در اینجا اومدیم از صفحه XML به متغیرهای جاوا وصل کردیم هر کدوم از دکمه ها رو. خب اینجا نکته‌ای که وجود داره این که ما توی این کلاس مین اکتیویتی من علاوه بر اکستند کردن از اکتیویتی و مشتق شدن از اکتیویتی از آن کلیک لیسنر هم ایمپلیمنت کردیم. خب واسه چیه؟ واسه این که ما اینجا اول بذارید من یک بار دیگه set on click listener وان رو به این صورت هم تعریف کنم. اینجا هم طور که میبینید تاب آن کلیک در متد set on click listener قرار داره. حالا ما واسه این که بیایم همه این آن کلیک ها رو واسه همه دکمه ها در یک قسمت و در یک جا تعریف کنیم میایم به این صورت صفحه جاوامون رو ایمپلیمنت میکنیم از آن کلیک لیسنر و بعدش در set on click listener با نوشتن دیز میایم و همه آن کلیک ها رو در یک قسمت تعریف میکنیم و به این صورت. خب اینجا در این کد ما اول اومدیم که با get text اومدیم اون تکستی که در ادیت تکست ما هست قرار داره اومدیم اون رو گرفتیم و داخل استرینگ گذاشتیمش و با استفاده از سویچ ما اومدیم به هر کدوم از اون دکمه ها یک وظیفه اختصاص دادیم. با زدن هر دکمه در پروژمون ما اول اومدیم تکستش رو گرفتیم، اول با این قسمت اومدیم تکستش رو گرفتیم و بعد با قسمت اپند اومدیم وصلش کردیم و جمع کردیم با اون مقدار تکستی که قبلا تو همون ادیت تکست
قرار داشته و بعد دوباره این استرینگ و این تکست جدید رو باز به ست تکست ادیت تکست اختصاص دادیم. خب به این صورت که من اگر یک رو بزنم با زدن کلیک 2 این اول میاد این ادیت تکست اون تکست قبلیشو که یک توش بود برمیداره، این 2 رو که از تکست این دکمه گرفته بود رو به این تکستی که قبلا گرفته بود که یک توش بود وصل میکنه و بعد دوباره توی ادیت تکست قرار میده. خب از اعداد 0 تا 9 همین کار رو انجام میدن و با زدن دکمه کنسل که همین سی هست اول اپرند 1 و 2 0 میشه و دیسپلی اینجا هم ادیت تکستمون هم خالی میشه به این صورت. خب با زدن دکمه اد یا همین جمع اول اپریشن رو جمع قرار میده تا وقتی که ما دکمه ایکوال رو زدیم بفهمیم که چه اپریشنی قبلا انجام شده. خب اول اپریشن رو جمع قرار میده. اگر اپریشن 1 صفر بود میاد این تکستی که اینجا قرار داره و این متنی که اینجا نوشته شده به اپریشن 1 قرار میده و دیسپلی اینجا رو خالی میکنه. اگر نه اپریشن 1 خالی نبود و اگر اپریشن 1 صفر نبود و اپریشن 2 صفر بود میاد و این مقداری که اینجا قرار داده شده به اپریشن 2 اختصاص میده و با اپریشن 1 جمع میکنه و داخل اپریشن 1 قرار داده میشه. پس همیشه این مقدار عملیات و این نتیجه عملیات ما در اپریشن 1 قرار داره. خب واسه بقیه دکمه های عملیات هم به این صورت هست، ولی وقتی روی ایکوال یا مساوی کلیک میشه میاد چک میکنه که اگر اپریشن 2 صفر نبود اول میاد نوع عملیات رو میفهمه و بعد با توجه به اون عملیات میاد و در این ادیت تکست این نتیجه عملیات رو نشون میده. خب حالا اینجا یه نکته‌ای وجود داره واسه این که الان ما یک رو مثلا به علاوه 2 کنیم و این یک عملیات انجام شده، واسه اینکه این عملیات ادامه داشته باشه و دوباره این عددی که اینجا قرار داده شده به اپریشن 1 تخصیص داده بشه و من دوباره با زدن یک دکمه از کلیدهای جمع، منها، ضرب و یا تقسیم بتونم یک عملیات جدید انجام بدم، واسه اینکه این داخل یک لوپ قرار بگیره و همیشه منتظر یک عملیات باشه ما اومدیم اینجا یک اپریشن تعریف کردیم و در اینجا اومدیم و گفتیم که هر بار که داخل اون ادیت تکست متنی قرار داشت اون متنش رو بگیر و متنش رو اینجا گفتیم بگیر و به این تبدیل کن و داخل اپریشن 2 قرار بده و دوباره اون ادیت تکستش رو خالی کن و این عملیات رو انجام بده و داخل اپریشن 1 قرار بده و نتیجه عملیات رو دوباره در قسمت دیسپلی که همون ادیت تکست ما هست قرار بده. خب این هم از توضیحات ماشین حساب بود. من میخوام یک
اکتیویتی جدید اینجا ایجاد کنم. خب اینجا یک اکتیویتی جدید ایجاد کردم. من میخوام که با زدن یک دکمه که در این صفحه تعریف میخواهم کرد، یک باتن اینجا مچ به رپ کانتنت، تکستشم میذارم صفحه ب. خب من یک مارجین میدم به این از 10 دیپ و یک آیدی نیکس باته به این صورت. خب من میخوام با زدن این دکمه به صفحه مین اکتیویتی دومم برم. خب اینجا هم یک تکست ویو تعریف میکنیم از نوع رپ کانتنت اینجا میام این رو لایت میکنم، اورینتیشنش رو میذارم ورتیکال، یک آیدی به این میدم، آیدی تکست 2 این صورت. خب و تکست سایزش رو میذارم 20 اسپی، گراویتیش رو میذارم سنت اینجا، گراویتی رو میذاریم سنت تا بیاد وسط صفحه. بعد تکست کالرش هم میذارم مشکی. خب به این صورت. خب من میام اینجا دکمه جدیدم رو تعریف میکنم در اینجا جدا. اسمشو چی گذاشته بودم؟ اکسپورت. اینجا میام همین کپی پیست میکنم و اسمش رو همین قرار میدم. اینجا هم میام بهش وصل میکنم نیکس باتن فامیلی بای آیدی دات نیکس باتن. خب اینجا میام تعریف میکنم که سری به این صورت تعریف میکنم ست آن کلیک لیسن. خب میام میگم با زدن این دکمه اینتنت خب اینجا با زدن دکمه های آلت و اینتر کتاب رو ایمپورت میکنم. نیو اینتنت از این قسمت نیم اکتیویتی دات دیس به نیم تو اکتیویتی دات کلاس. خب من میخوام همراه با این اینتنت و این جابجایی صفحه یک مقداری هم از این صفحه به صفحه دوم جابجا کنم و به این صورت میگم اینتنت دات پوت اکسترا استرینگ میگم
نامیه نام واسش باید انتخاب کنیم. میگم edit تکست و اون مقداری که میخوام همراش بره. edit تکستمون چی بود؟ display dot get text dot to string اینجا استفاده کنم. خب و بعد میگم start اکتیویتی اینتنت. خب به این صورت. خب حالا من این اینتنت و این استرینگ رو به این صفحه دادم. حالا این صفحه باید بگیره و نمایشش بده. من این تکست بیون رو تعریف بکنم اینجا با این اسم و اینجا تکست بیون خودم رو فایلی باید id dot تکست 2. خب میام میگم که باید اون تکست رو بگیرم. چجوری میگیرم؟ به این صورت میگم باندل اکسترا مساوی get intent dot get extra. به این صورت. حالا میگیم این اکسترا dot get string و اینجا اون استرینگی که اینجا تعریف کردیم بیاریم اینجا و میگیم خورینگ اینجا رو str این صورت. بعد میگیم تکست رو دات ست تکست استیفا. به این صورت. یه بار دیگه پروژه رو ران میگیریم. خب پروژه ما ران شد. من میام با زدن کلیک به صفحه بعد اینجا این edit text هرچی باشه قرار داده میشه. من اگه اینجا 12 توی edit text باشه برم صفحه بعد اینجا 12 نمایش داده میشه. خب امیدوارم که آموزش های این قسمت هم واسهتون آموزنده باشه. تا قسمتی بعد شما رو به خدای بزرگ و منم میسپارم. خدای یار و نگهدار.